درس بعدی که میخوایم به هم بزنیم درس شماره 45 هست. الهه ناز. توی این درس هم چنگ نقطه دار داریم، هم دولا چنگ داریم و ریتممون 4 تاییه، 1 و 2 و 3 و 4 و هر عددمون یه دونه سیاه میگیره. میزان اولمون ری سیاه، سکوت سیاه، سی زرد، سل زرد. همش هم راسته. میشه 1 و 2 و 3 و 4 و خب حالا میزان بعدیمون با 4 تا دولاچنگ شروع شده. 4 تا دولاچنگمون میشه شماره 1 میشه 1 و که خوردش میکنیم هر کدوم یه دونه بگیره میشه 1 و او. بعدی میشه 2 و ر دو هر کدوم چنگه هر کدوم یه دونه میگیرن. میمون میشه 3 و یه دونه سیاهه. بعدی دوباره 2 تا چنگه هر کدوم یه دونه میگیره میشه 4 و خب پس میزان اول ضرب اول میشه 1 و او. سل لا سی دو میشه 1 و او. بعدی میشه 2 و ر دو 2 و همین یه تیکه رو میزنم میشه 1 و او 2 و 1 و او 2 و 1 و او 2 و خب حالا میرم نیمه دوم میزنم بعد این دوتا رو به هم میچسبونم. نیمه دومش شد می ر دو میشه 3 و 4 و 3 و 4 و یه بار دیگه 3 و 4 و حالا این دوتا رو بخوام با هم بچسبونم میشه 1 و او 2 و 3 و 4 و 1 و او 2 و 3 و 4 و یه بار دیگه میزنم این میزانو 1 و او 2 و 3 و 4 و میزان سوم عین میزان اوله 1 و 2 و 3 و 4 و تکرار دو میزان داره. من ادامهش رو میزنم. عین همینی که زدیم خیلی تکرار میشه تا آخر درس این ریتم. دوباره همونه اومده از یه نوت پایین تر از فا شروع میشه 1 و او 2 و 3 و 4 و میزان بعدی هم همینطور عین قبلیه یه نوت اومده پایین تر شده 2 لای زرد فای زرد 1 و 2 و 3 و 4 میزان بعدیمون دوباره عین همون قبلیاست یه نوت اومده پایین تر از می این دفعه میزنه میشه می فا سل لا سی لا دو سی لا 1 و او 2 و 3 و 4 و میزان بعد سل سفید با 2 تا سل زرد ریتمش هم عین همون قبلیه 1 و 2 و 3 و 4 و برگشت دو میزان داره و بعد دوباره برمیگردیم از اول درس. من ادامهش رو میزنم. ادامهش دوباره مثل میزان اوله 1 و 2 و 3 و 4 و اینجا دوباره عین همون میزانیه که قبلا رو میزدیم از فا شروع میشه فقط نوتش در ادامه یکم عوض شده میگه فا سل لا سی دو ره می تا می میره بالا بعد 2 تا میاد پایین ر دو. پس حرکت ملودیش اینجوریه که از فا تا می میره بالا بعد 2 تا میاد پایین ر دو میشه 1 و او 2 و 3 و 4 و ولی ریتمش عین همون قبلی هست 1 و او 4 تا دولا چنگه 2 تا چنگ رو 3 و کلن وای میستیم اندازه یه سیاه و 4 ورم که میزنیم یه بار دیگه همینو میزنم 1 و او 2 و 3 و 4 و میزان بعد میره 1 و بعدی میشه سل دو ره دو همش چنگه 2 و 3 و 4 ومون دوباره سل سی 4 و خب همینجوری میزاناتون رو تیکه تیکه کنین که بتونین حفظ کنین و این تیکه ها رو کوچیک کوچیک بعد به هم بچسبونینش. کل میزانش میشه 1 و 2 و 3 و 4 و اولیش چی بود؟ توی این میزان میره 2 تا اومد پایین بعدش چی شد؟ یه دونه سل زرد دو ره دو یه دونه رفت بالا برگشت پایین بعد دوباره یه دونه سل زرد سی میشه 1 و 2 و 3 و 4 و میزان بعد مثل میزان قبلی ریتمش دوی سفید یه دونه سکوت دوی زرد میشه 1 و 2 و 3 و 4 و
دو تا میزان بعد عین همین دو تا، سه تا میزان عین همین سه تا میزانه، فقط یه نوت اومده پایین تر میشه. از می شروع میشه، از می تا ر میره بالا، دو تا میاد پایین، یک و دو و سه و چهار و دوباره این میزانم این قبله، دو تا میاد پایین، سل سی دو سی، سل لا سی میره بالا، یک و دو و سه و چهار و یک و دو و سه و چهار و مثل قبل یه سی سفید، یه سی سیاه، سکوت، دو تا سی زرد، هر کدوم یه دونه شمارش. میزان بعدیمون میشه دوباره ریتمش مثل قبله، این دفعه از ر میاد پایین، نوتش عوض شده، ر دو سی لا سو لا دو سی لا، میشه یک و دو و سه و چهار و بعدی یه سل سفید، دو تا سل زرد، یک و دو و سه و چهار و برگشت دو میزان داریم، دوباره برمیگردیم و ادامهش رو میریم. شما هم که میخواین درسای طولانی تر رو بزنین، بهتره که همین کار رو بکنین، تیکه تیکه بزنین، یه میزان رو بزنین، میزان دوم بهش اضافه کنین، بعد دو تا میزان رو با هم بزنین، بعد برین 4 تاش بکنین، بعد کل جمله رو که یاد گرفتین برین سراغ قسمت بعد. از اول درس تا آخر درس رو شروع نکنین همه رو با هم دیگه بزنین، فقط کارو پیچیده تر میکنه. تیکه تیکه بزنین، یاد بگیرین، بهش اضافه کنین. خب قسمت بعدی درس میشه سول لا سی دو مثل قبل، ر دو ره. رم چنگ نقطه داره. بهتر که اول این میزان چون یکم ریتمش پیچیده تر میشه، ریتمش رو تیکه تیکه حساب کنیم یا حتی زیرش بنویسیم اگه تو کتاب داریم، بعد بزنیمش. 4 تا دولا چنگمون میشه یک و او، بعدی میشه دو و، سه ومون میشه اون سیاه ر، 4مون میشه سل زرد، میفای پشت خرک میشه و، میشه یک و او. فقط اینجا دومون چنگ نقطه داره، مثل چنگ نقطه داره که قبلی زدیم، و یه بعدی هم میگیریم اضافه میکنیم به ر، بعد اون نوت دومون رو میندازیم سر ر بعدی، میچسبونیم به ر، پس میشه تیکه تیکه میزنم این میزانو، یک وش میشه یک و او، دومون میشه مال ر، بعد دو نوت دومون رو میچسبونیم به ره بعدی، میشه دو و سه، دو رو میچسبونیم سر ضرب سهمون، دو و سه و این یه تیکه رو یک و دو و رو با هم میزنم، یک و دو و سه و. خب یه بار دیگه، یک و دو و سه و. حالا میرم سراغ 4 و. 4 رو روی سول وای میسم و میشه میفا، 4 و او میشه 4 و او. کاری که میخوام بکنم اینه که چون دوباره دولا چنگام افتاده ته میزان، سول بعدی هم میخوام با همینا یاد بگیرم و بزنم. بگم 4 و او یک، اون یکرم که ضرب یکم که نوت سول پشت خرکه با همینو میزنم، 4 و او یک و. خب پس یه بار دیگه قسمت اول میزانو میزنم، یک و دو و سه و. قسمت دومش میشه 4 و او یک، یه بار دیگه 4 و او یک و. حالا کلش رو با هم میزنم، یک و او دو و سه و 4 و او یک و. یه بار دیگه میزنم و ادامه میدم، یک و او دو و سه و 4 و او یک و. خب حالا ادامهش، یکشو که زدیم یک و بقیهش هر کدوم یه چنگه، سل فا فا می ره می. علامتی که کنار می گذاشته بموله، فقط یه یادآوریه که یه وقت می خرک اولو نزنین، برگردین همون می خرک هشتم، میشه یک و دو و سه و 4 و. به راست و چپاش هم دقت کنیم، فاها چپه، میه این بر سیمای سفید راسته. میزان بعد دو سیاه، دو تا سکوت سیاه داریم، بعدش میشه فا می، میشه یک و دو و سه و. فا می رو فکر کنیم که دو تا چنگ اول اینجوری بزنیم، 4 و با یک بعدی دوباره میشه یک و، میشه 4 و یک و.
حالا اگه بخوام اینو نقطه دارش کنم باید به ارزش اولی نوتمون اضافه کنم، دومی نوت رو بچسبونم به بعدی، میشه 4 و 1. دوتا میامون میچسبه به هم، میشه 4 و 1 و حالا یه بار کل میزان رو میزنم، 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و میزان بعدیش میشه 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و اینم دوباره مثل همونه، 4 ومون نقطه دار شده، میمون میچسبه به نوت بعدی که ر، میشه 4 و 1 و حواستون به راست و چپاش هم باشه. سیمای سفید و مجبوریم راست بزنیم، به خاطر همین 3 تا راست پشت سر هم میشه، فای پشت خرکمون چپ میفته، میشه 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و اینجا دوباره این میزان مثل قبلی هست، ر سی سل، 1 و 2 و 3 و 4 و 3 تا خط آخر خیلی شبیه چیزایی که اول درس زدیم. از فا میره بالا تا می، 2 تا میاد پایین، همون ریتم هم هست. 1 و 2 و 3 و رو وای میسیم، 4 و هر کدوم میزنیم. 1 و 2 و 3 و 4 و اینو قبلا زدیم. 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 یه نوت میاد پایین تر، تکرار قبلی هست از می، 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 1 و 2 و 3 و 4 و از ر میاد پایین این دفعه، ر دو سی لا سول لا دو سی لا سول، اینو قبلا زدیم. 1 و 2 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 دو میزان آخرم دوباره تکرار همینه بدون سولای زد. حالا یه بار کامل این درس رو میزنم. شعر این درس رو که میخوایم باش بخونیم، تمام اون نوتایی که روی سیم زرد میزنیم واخونه و شعر نمیگیره. تمام اون 4 تا دولا چنگایی هم که میزنیم اونام تزیینیه، به اونا هم شعری نمیدیم. من دفعه اول که میزنم جمله اول رو باهاش میشمارم، از دفعه دوم شروع میکنم به خوندن، برای همین یه دونه از بیت‌های شعر رو نمیخونم. 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4 و 1 و 2 و 3 و 4
درس الهه ناز رو هم با هم زدیم، شعرش رو یاد گرفتیم. از این به بعد یکم درس‌ها طولانی تر میشه. من سعی می‌کنم خیلی مختصر توضیح بدم. شما میتونین ویدیو رو نگه دارین، برگردین تکرار کنین یا حتی درس‌های دیگه‌ای رو که با هم کار نکردیم خودتون تمرین بکنین. امیدوارم که براتون مفید باشه و بتونین از این درس‌ها استفاده